دوباره کیک کرده بیا پنجاه بچه چای تازه دم علی بریم بچه ها بچسبین علی این مشتری ها رو بگیرید آقا چای تازه دم چای تازه دم آره برنا اینجا علی بریم بچه ها بچسبین علی این مشتری ها رو بگیرید آقا بگیرید داداش علی اینجا میشنه که بگیرید به نظر نمیاد مثلا میگم بالا چی میرم اینا دو بزن من کاسیم نیوی خیلی
İnsan bunu. Evet. Niye bahsediyorsun? İnsan bunu. بابا اومده. اینجا میتونه واسه اینجا واسه راحت اینجا شکر گیر افتادی خوشم یادش بره پشت کوه را بمونه یه خبری میشه بزرگ شدی بابا من اصلا نمیدونم چیش برمی‌داشتم. یه بابا گفتن خب اگه خواستم بیام زنگ میزنم. خب زنگ بزنم بگم اصلا اینجا یه بایستی من در واقع بچه بود آره به آقای گفتی بگیر حواست سگه داشتم تو زنه فیلم میدید فیلم میگه قشنگ کامل همه Matthew, bia. نگاه خیلی قشنگ
برید شما تو نگاه رو بزنم باشه سر نگاه کنیم چه عکس بگیرم مامان بیا. اون نمیخواد بده آره نگرفتیم که رضا اون چیز رفتن مشروب بیارم رضا و علی اون آخریه رو یکم مسطح‌تر ولی یکم مسطح‌تر از ملینا کار راش مثلا گرفتم اوشا فوق اومده بود گرفتم نه مودکی کم فقط هزینه کنیم مشکل نداره مشکل داره مشکل نداره هم میتونم تو دست ببین چیه بریم بچه نارشین نگاه کن نارشین نگاه کن نه نارشین نگاه کن اینو پاچه رو نگاه کن پاچ بگیریم و پایین بیاریم آره میزنه بالا. جای نشستن نداره باید بگیریم بریم چی؟ چی بدونه؟ من کوکی های کریسمسی دارم با عشق اونا رو میپزم و
صندوق هست و درخت هست و جینجر منم هست تو بیو بخر کوکی و از ما ببر کوکی آقا من کوکی همیشه کوکی هست این خونه که خودم درست میکنم خلاقش شما کوکی میکنم قابلتون نداره خیلی ممنون مکان مختلفه همش لیبل قیمت دارن از 100 داریم 145 تومن تا دیگه 680 دیگه گریم داریم کارمون خونمون دیگه چقدر با استادان دعوا داشتیم تا ساخته شو مسئله گریم شده بالاخره آره بله کار یلدا خوشگل داریم